بارداری باعث تغییرات زیادی توی بدن میشه و سلامت دهان و دندون هم از این قاعده مستثنا نیستن. حتما شنیدید خانمایی که باردار بودن و یا هستن میگن طی دوران بارداری دندونامون خراب شد یا داره خراب میشه. اما چرا دندونا توی دوران بارداری خراب میشن؟ توی این ویدیو علاوه بر جواب این سوال به این میپردازیم که چه راههایی برای پیشگیری از این پوسیدگی وجود داره. با من همراه باشید. سلام و درود، من دکتر زهیرم و اینجا دنتراپی. خوش اومدید. من توی این چنل ویدیوهای در مورد دندونپزشکی درست میکنم که امیدوارم براتون مفید باشه. اولین و شاید مهمترین تغییری که توی دوران بارداری ایجاد میشه افزایش سطح هورمون‌های استروژن و پروژسترون هستش. این دو تا هورمون وقتی که زیاد میشن، تأثیری که روی سلامت دهان و دندون دارن اینه که باعث افزایش حساسیت لثه میشن. اگر طی این دوران شما رعایت بهداشت داشته باشید، اون حساسیت احتمالاً توی همون لول میمونه و خیلی مشکل خاصی براتون ایجاد نمیکنه. اما اگه بی‌توجه باشید به رعایت بهداشت دهانیتون، این افزایش حساسیت میتونه منجر به التهاب بشه که ما بهش میگیم جینجیوایتیس، یعنی التهابی که محدود به بافت نرم لثه میشه. اما اگه شما همچنان بیخیال باشید و بذارید این وضعیت پیشروی بکنه، میتونه منجر به تحلیل استخوان باشه که ما بهش میگیم پریودونتایتیس. در واقع سیر بیماری‌های لثه یه ترتیبی داره که همش برمیگرده به اینکه ما چقدر رعایت بهداشت میکنیم. البته که عوامل دیگه‌ای موثرن، ولی رعایت بهداشت توی این دوران خیلی مهمه و تعیین کننده هستش که لول بیماری لثه تا کجا پیش میره. راجع به روند بیماری لثه توی این ویدیو بیشتر توضیح دادم که میتونید ببینید. تاثیر دیگه‌ای که وضعیت بارداری روی سلامت دهان و دندون رو میتونه بذاره همون حالت تهوع و یا استفراغ‌های صبحگاهی هستش. معمولا خانمایی که باردارن قبل از اینکه از جاشون بلند بشن صبحا یه احساس تهوع و حتی استفراغ دارن. وقتی که مادر استفراغ میکنه باعث میشه که اسید معده توی دهان بیاد و از اونجایی که این اسید میتونه مینا رو متضرر بکنه خطرناک هستش. در نتیجه کاری که باید مادر بکنه اینه که وقتی استفراغش تموم شد، نیم ساعت اول رو دست نگه داره، با آب خنک و یا آب نمک خنک که گزینه بهتری، دهانش رو فعلا بشوره و بعد از نیم ساعت مسواک بزنه تا اون اثرات اسیدی از بین بره و اون طعم بعد اوکی بشه. حالا چرا بعد نیم ساعت صبر بکنه؟ به خاطر اینکه اگه بلافاصله بعد از استفراغ بخواد مسواک بزنه، اون اسید پخش میشه رو همه دندونا و اثر اسید رو تشدید میکنه. یه نکته خیلی جالبی که وجود داره اینه که اگه مادر توی دوران بارداری نسبت به رعایت بهداشت دهانیش بی‌توجه باشه، حتی میتونه باعث انتقال باکتری به جریان خون مادر بشه. وقتی باکتری به جریان خون مادر وارد میشه، طبیعتاً میتونه نوزاد رو هم متاثر بکنه. مهمترین تاثیرات بدی که میتونه این انتقال عفونت و باکتری به جریان خون مادر بذاره روی جنین اینه که میتونه باعث زایمان زودرس بشه و یا تولد نوزاد با وزن پایین رو به ارمغان بیاره. پس خیلی جالب شد این که شما رعایت بهداشت داشته باشید توی این دوران، نه تنها به درد لثه ها و دندون‌ها و دهانتون میخوره، در واقع یه گاردیه در برابر جنین عزیزتون. در نتیجه باید حتما توی این دوران حواستون به رعایت بهداشت دندوناتون باشه. خب تا اینجای ویدیو چطور بود؟ اگر دوستش داشتی لطفاً لایک و سابسکرایب کن. اگه نظری داری توی کامنت ها میتونی بهم بگی و اگه دوستی داری که میخواد باردار بشه یا باردار هست، این ویدیو رو براش بفرست. بحث مهم بعدی که خیلی مطرح میشه توی دوران بارداری تغذیه مادر هستش. من نمیخوام وارد اون حوزه‌های تغذیه‌ای بشم، فقط راجع به سلامت دندون رو بعد اینو بگم که مادرها باید سعی بکنن به جای نوشیدن اسیدی مثل نوشابه و دلستر و چیزهای دیگه و قند، از لبنیات و سبزیجات و ماهی‌ها استفاده بکنن، چون چیزایی که گفتم حاوی کلسیم و فسفر که میتونه به افزایش استحکام دندونا کمک بکنه. مخصوصا وقتی که تو دوران شیردهی مادر وارد میشه، به خاطر اون حجمی از شیر که از دست میده میتونه دندونا رو مستعد پوسیدگی بکنه. اما مصرف روتین لبنیات و ماهی و سبزیجات تا حدی میتونه این قضیه رو کاهش بده. و به عنوان نکته آخر باید بگم که یه پدیده‌ای داریم به اسم افسردگی پس از زایمان. مادرها خیلیاشون دچار این افسردگی میشن و آدم افسرده هم دیگه نه نخ میکشه، نه مسواک میزنه، نه اصلا چیزی براش مهمه.
در نتیجه شما به عنوان همسر اون مادر یا اطرافیان ایشون باید بدونید که اگر مادر پس از زایمانش دچار افسردگی شد حتما بهش کمک بکنید از طریق روانپزشک و روانشناس مشکلش حل بشه تا انشالله این دوره بگذره و دوباره برگرده به اون روتینای خودش و بتونه رعایت بهداشتش رو حفظ بکنه. امیدوارم که از دیدن ویدیو لذت برده باشید. اگر همینطوری بوده لطفاً لایک و سابسکرایب کنید. 2 تا ویدیو دیگه به شما پیشنهاد میدم که میتونید ببینید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.